سلام و درود خدمت همه بینندگان عزیز. با سه نبی غیب بزرگ عصر اسلام آشنا شوید. محمد مهدی حقگویان از ایران، یک نابغه قرآن کریم که واقعا بمانند آن شاید در جهان پیدا نشود. دوستان عزیز، این جوان در برنامه زنده میآید و به داوران میگوید که هر قسمی که میخواهید مرا سوال کنید. واقعا با دیدن این ویدیو شگفت زده میشوید. و نابغه بعدی شیخ سعد از کشور تاجیکستان که ما در این ویدیو سخنان جدید و اطلاعات جدید درباره این نابغه کوچک را میگوییم. واقعا کوه علم است. دوستان، این پسر تاجیک در جهان همانندی ندارد. شما خواهید دید که این پسر 14 ساله چه علم زیادی دارد. و همچنین ستاره اسلام دکتر عبدالکریم ذاکر نایک را هم با خود داریم، کسی که هزاران غیر مسلمان به واسطه اش مسلمان شده است. دکتر صاحب ذاکر نایک همچنان خانواده اش نیز دعوتگر هستند. این جوان که میبینید پسر ذاکر نایک شیخ فاروق نایک است که مثل ذاکر نایک یکی از بهترین دعوتگران است. حتما تا آخر ببینید دوستان. مطمئن هستم که بهترین ویدیویی خواهد بود که تا اکنون دیده اید. خب دوستان عزیز، اول بیاید با نابغه ایرانی محمد مهدی حقگویان آشنا شویم. دوستان عزیز، این جوان واقعا همه رو حیران ساخت. در برنامه زنده به داوران میگوید که شما از ما سوال کنین و ما میگوییم که در این سوره و در این آیه و در این صفحه است. بیاید که ببینیم. الذين آمنوا وعملوا الصالحات مثل الجنة ويقول الذين وإذ قال موسى قالت لهم ألم تر أن الله تؤتي أكلها. دوستان باز در اینجا داور دو ورق میزنه و میخواهد که این قاری رو امتحان کنه و در هنگام ورق زدن دو ورق رو پشت سری هم میزنه و میگوید که شما اشتباه کردین. اما این جوان ماشاءالله بسیار حافظه فوق العاده داره و به داور میگوید که نه خیر، شما دو ورق رو پشت سری هم زدید. وآتاكم مقطعين مقنعين. لا صح. این جوان میگوید که این کار بسیار آسان بود. بیاید سوال را سخت‌تر پسند کنید و میگوید که از طرف چپ به راست ورق بزنید و من آیه هایش را میگویم. قال یا قوم ارأيتم صفی قبلش ان نقول الا اعتراك، صفی قبلش قال یا نوح، صفی قبل و یصنع الفلك قبلش و یا قوم قبلش اولئک. دوستان عزیز، واقعا حیران کننده است. من خودم الحمدلله حافظ قرآن کریم هستم، ولی بسیار حیران هستم که این جوان چطور حافظه‌ای داره. بسم الله الرحمن الرحیم. خب 91 رو آوردم. این صفحه سوره بسم الله الرحمن الرحیم سوره مارکه اسراء هست. جزء 15. این صفحه سمت راست هست. رحمتا من ربک. آیه انتهای صفحه کفا بالله. کلمه آخر کلمه صفحه بصیرا. ابتدای صفحه بعد چیه؟ و من یهد الله. صفحه بعد بالحق انزلنا ما لهم به من علم و اعتزلتموه و كذلك اعثرنا واصبر نفسك ودخل جنته المال والبنون ولقد صرفنا. داور 200 صفحه قبل رو ورق میزنه و میگوید که در اول این صفحه کدام آیه است. بیاید ببینیم. 200 صفحه برگردیم عقب. 200 استاد صفحه چند بودیم؟ 310. خب 200 صفحه برگردیم 110. چه آیه تموم میشه؟ لقد كفر الذين قالوا. خب برگرد عقب. آیه قبل. یهدی به الله. آیه قبل. یا اهل الكتاب. آیه قبل. ومن الذين قالوا. آیه قبل. فبما نقضهم. آیه قبل. در اینجا این قاری میگوید که این سوالهای شما خوب بسیار آسان بود. حالا شما آیه رو بگویید و من آن رو برعکس برای شما میخوانم. خودتان ببینید. شروع میکنم کلمه به کلمه برمیگردم. قریب مکان من اخذوا و فوت فلا فزعوا اذ ترى لو. دوستان حالا این قاری میگوید که شما یک قسم دیگر سوال کنید که حتی خودم حیران هستم که چطوری قسم سوال میفهمم. شما دست خود را روی آیه بگذارید و من میگویم که کدام آیه است. یعنی مثل اینکه از نزدیک نگاه میکند. واقعا هیچ باور انسان نمیشه. بیاید ببینیم. قال انی عبد الله آتانی. دیدین دوستان، داوران دست خود را روی آیه میگذاره و این جوان چشمانش را بسته میکنه و جواب میدهد. و داور مصری میگوید که شما کدام نقل میگیرین یا کدام کلاهبرداری میکنین؟ این قسم خو امکان نداره. شما از کجا میفهمین که داور دست خود را در کجا گذاشته است؟ و میگوید که بگذارید که خودم سوال کنم. و داور مصری دست خود را روی یک آیه میگیرد و سوال میکند که کدام آیه است. رفتیان همونایی که بردن عزیزمون. من عمل صالحا ذکر. خب دوستان، قسمی که دیدید واقعا محمد مهدی حقگویان یک نابغه است که شاید در جهان مثل او وجود نداشته باشه. خب حالا رسیدیم به ستاره اسلام اقیانوس علم،
کسی که در هر سوال و جوابش هزاران نفر مسلمان می شود. بیاید با این ستاره اسلام و خانواده‌اش که مثل خودش هم نابغه هستند آشنا شویم و حتما تا آخر ببینید، چون بعد از آن اطلاعات جدید و سخنان جدید از ستاره تاجیکستان شیخ صد 14 ساله را برایتان بازگو می‌کنیم. دکتر عبدالکریم زاکری نویک در 18 اکتبر 1965 در شهر بمبئی هند به دنیا آمد. او در یک خانواده مسلمان پرورش یافت و تحصیلات ابتدایی و متوسطه خود را در مدارس معتبر بمبئی گذراند. پس از آن وارد رشته پزشکی شد و از کالج پزشکی توپیوالا در بمبئی فارغ التحصیل شد و مدارک کارشناس پزشکی و جراحی MBBC را دریافت کرد. با وجود موفقیت در پزشکی، علاقه شدید او به مطالعه اسلام و مقایسه ادیان باعث شد حرفه پزشکی را رها کرده و به مبلغ اسلامی تبدیل شود. هدف اصلی او در اصلاح جامعه و گسترش پیام اسلام به روش‌های علمی و منطقی بود. زاکر نویک به دلیل حافظه بی‌نظیرش شهرت دارد. او توانایی استثنایی در نقل قول از متون دینی مختلف از جمله قرآن، احادیث نبوی، کتاب مقدس مسیحیان، ویداها و متون هندو را دارد. سخنرانی‌های او اغلب شامل استناد به آیات و متون مذهبی مختلف است که این توانایی به او کمک کرده در مناظرات پیچیده با علمای ادیان مختلف پیروز شود. او بنیانگذار سازمان مرکز تحقیقاتی اسلامی IRF است که از طریق آن سخنرانی‌ها و برنامه‌های تبلیغاتی خود را اجرا می‌کند. زاکر نویک بیش از 4000 سخنرانی در سراسر جهان ارائه داده که در آنها به سوالات و شبهات پیرامون اسلام پاسخ داده است. زاکر نویک با فرحت نویک ازدواج کرده و آنها 3 فرزند دارند. خانواده او همگی در مسیر گسترش پیام اسلام با او همراه هستند. فاروق نویک پسر بزرگ زاکر نویک. فاروق نویک راه پدرش را دنبال کرده و یکی از دعوتگران برجسته است. او به چندین زبان مسلط است و در سخنرانی‌ها و مناظرات اسلامی شرکت می‌کند. فاروق نویک توانایی‌های شگفت‌انگیزی در تحلیل و تفسیر متون دینی دارد و سخنرانی‌های او در محافل اسلامی بسیار مورد استقبال قرار گرفته است. زکریا نویک پسر کوچک دکتر زاکری نویک. زکریا نیز در مراحل ابتدایی فعالیت‌های تبلیغی قرار دارد و مانند برادرش در سخنرانی‌های اسلامی شرکت می‌کند. روشدا نویک دختر زاکری نویک. روشدا نویک نیز با پیروزی از آموزه‌های اسلامی در فعالیت‌های خیریه و اجتماعی شرکت می‌کند و نقش مهمی در ترویج ارزش‌های اسلامی در جوامع مختلف دارد و همچنین حافظ قرآن کریم است. زاکر نویک به دلیل روش استدلال منطقی و علمی در ترویج اسلام به عنوان یکی از برجسته‌ترین مبلغان اسلامی در جهان شناخته می‌شود. سخنرانی‌های او به چندین زبان ترجمه شده و در پلتفرم‌های مختلف از جمله پیس تیوی که او بنیانگذارش است پخش می‌شود. با این حال فعالیت‌های او با چالش‌های همراه بوده است. برخی کشورها به دلیل محبوبیت زیاد او در میان مسلمانان و تأثیر عمیق او بر جامعه محدودیت‌های بر ورود او اعمال کردند. با وجود این او همچنان به تبلیغ اسلام از طریق شبکه‌های اجتماعی و برنامه‌های آنلاین ادامه می‌دهد. زاکر نویک در سخنرانی‌هایش از رویکرد منحصر به فرد استفاده می‌کند. او با استفاده به علم، فلسفه و ادیان دیگر پیام اسلام را به گونه‌ای ارائه می‌دهد که مخاطبان مختلف حتی غیر مسلمانان جذب می‌شوند. توانایی او در ارائه دلایل منطقی برای باورهای اسلامی باعث شده بسیاری از افراد از ادیان مختلف به اسلام روی آورند. زاکر نویک نه تنها یک مبلغ اسلامی بلکه یک چهره تاثیرگذار در جامعه جهانی است که با حافظه خارق العاده، دانش عمیق و خانواده همراه نقش مهمی در ترویج اسلام ایفا کرده است. خانواده او نیز به عنوان دعوتگران اسلامی در این مسیر همراه او هستند و هر یک به شیوه خاص در اصلاح و آگاهی بخشی به جامعه سهیمند. حالا رسیدیم به نابغه تاجیکستان شیخ سعد. قبل از ادامه ویدیو از شما همراهان عزیز یک خواهش دارم. لطفاً کانال ما را دنبال کنید و این ویدیو را لایک کنید و حتما نظرات زیبای خود را برای ما بنویسید. شیخ سعد کودک 14 ساله از تاجیکستان است. در تاجیکستان قسمی که در ویدیوهای قبلی گفتم یادگیری علم دین برای کودکان ممنوع است. سعد در 4 سالگی قرآن کریم را پیش پدر و مادرش در خانه یاد گرفت. بعدا سفر کردند به کشور روسیه و در آنجا حفظ قرآن کریم را شروع کرد و توانست در 7 سالگی حافظ مکمل قرآن کریم شود. بعدا شروع به حفظ کتاب‌های اهل سنت نمود و سعد نابغه است که در این سن کم و در مدت کوتاه کتاب‌هایی که دیگر افراد 20 سال زحمت می‌کشند تا اینکه یک عالم دین شوند، سعد توانست در مدت 2-3 سال همه را حفظ کند. سبحان الله، واقعا بی‌نظیر است. او کتاب‌های امام ابوداود، امام مسلم، امام بخاری، ابن ماجه، سنن نسائی، صحیح البخاری، اربعین نبوی، عنوان الحکم،
و کتاب‌های امام مالک را حفظ است. الله اکبر. و همچنین 100 زبان‌های فارسی، روسی، انگلیسی، ترکی و عربی را نیز یاد دارد. در این ویدیو علمای برجسته جهان از شیخ سعد امتحان گرفتند و سپس اعلان کردند که شیخ سعد نابغه‌ای است که تاکنون مانندش ندیده‌اند و سعد را یکی از علمای بزرگ آینده اسلام دانستند. سعد همچنین گفت که کتاب‌های صحیح البخاری و صحیح مسلم را در 6 ماه حفظ کرده است و تمام علما حیرت زده شدند چون حفظ این کتاب‌ها چندین سال زمان می‌برد. سعد گفت که می‌خواهد در آینده مثل امام احمد، امام بخاری یک عالم بزرگ شود. خداوند سعد را به آرزویش برساند و به ما هم توفیق دهد تا در راه راست گام برداریم. ممنون که تا انتهای این ویدیو همراه ما بوده. لطفا نظرات زیبای خود را در مورد این نابغه ها بنویسید و همچنین لایک و سابسکرایب را فراموش نکنید تا ویدیوی بعدی در پناه خداوند باشه.